سلام و درود. ساناز آقاخانی هستم، دکترای روانشناسی سلامت. کارشناسی ارشد روانشناسی بالینی، درمانگر تخصصی حوزه روانشناسی سرطان و بیماری‌های خاص و امید درمانگر هستم. پژوهشگر سایکوآنکولوژی بزرگسال و کودک و نوجوان و مشاور و درمانگر فردی خانواده کودک، نوجوان و بازی درمانگر هستم. حدود 12 ساله که تو این حوزه فعالیت تخصصی دارم و جزو اولین درمانگرانی هستم که به صورت تخصصی توی حوزه سایکوآنکولوژی یا روانشناسی سرطان و بیماری‌های خاص و امید درمانی و NLP به افراد مبتلا به سرطان، افراد مبتلا به بیماری‌های خاص و کودک و نوجوانان مبتلا به سرطان، کودک و نوجوانان مبتلا به بیماری‌های خاص و کودکان با نیازهای ویژه کار کردم. شما میتونید برای گرفتن مشاوره به ما مراجعه کنید.